مفضل اومد خدمت امام صادق. خیلی روایت جالبی است. ایشون یه مشکل مالی داشت. مفضل ابن قیس اومد خدمت امام صادق، نیامده بود پولم بگیره، اومد مشکلشو مطرح کرد. آقا 400 درهم بهش داد. وقتی پولو بهش داد اینو فرمود فخذها و تفرج بها، این پولو بگیر برو مشکلتو حل کن. گفت آقا والله ما هذا دهری، به خدا قسم از این که مشکلمو برای شما گفتم، غرضم این نبود که شما پول به من بدی. گفتم شما امامی حجت خدای، دعا کنی برام، ولکن احببت ان تدعو الله عز وجل لی. من هدف این که مثل اینکه شما میاد به امام رضا درد و دل میکنید. آقا من خدمت شما گفتم که شما دعا کنی برام، پول نمیخواستم. آقا فرمودن که انی سافعل، ما دعا که میکنیم خیار راحت باشه، ولی این پولم بگیر، اما یه نصیحتی بهت میکنم. این نصیحت مهمه. امام صادق مفضل و 400 درهم بهش داد، کارش راه انداخت. فرمود ولکن این نصیحت رو گوش بده، ایاک ان تخبر الناس به کل حالک، هیچ وقت سفره دلتو پیش همه مردم باز نکن، اون وقت سست میشی، خار میشی. آقا شما مریضی اومدن دیدن 10 دقیقه، چطوری؟ الحمدلله خیلی خوبم، انشالله. به لازم نیست شرح عمل جراحی و سونوگرافی و رادیولوژی و نمیدونم آندوسکوپی و هر چی داری برای این. آقا این که پزشک نیست، اومده 5 دقیقه حال شما رو بپرس، الحمدلله انشالله بهتر میشه. یکی شما رو تو خیابون چطوری؟ ای بچم فلان زنم، نه الحمدلله. این که انسان سفره دلش رو پیش همه کس باز کنه خار میشه. در یک کلمه اسلام اجازه نداده است کسی خودش رو ذلیل کنه، خار کنه.